درود به همه شما ورزش تیوبی های عزیز و دوست داشتنی. قبل از اینکه خبرها رو شروع کنم یه برش کوتاه از صحبت های دیروز ابراهیم رئیسی رو براتون پخش میکنم. شما هم با دقت هرچه تمامتر تماشا کنید و ببینید شما متوجه میشید که اولا مخاطب این باید هایی که میگه کیه و از اون مهمتر اصلا متوجه میشید که چی میگه یا نه. اگه متوجه شدید به منم بگید. این افزایش قیمت های بی رویه مردم رو به شدت آسیب میزنه و نوعی احساس میکنم که در بازار گویا هیچ کنترلی، هیچ نظارتی نیست و این بسیار بده. این احساس و ادراکش بده. شما هرچی هم سخنرانی بکنید، هرچی هم بگید آقا نه ما اینجا یه اتاقی داریم، اتاق رصد بسیار مهمه، داریم تمام فروشگاه ها رو، نه فقط فروشگاه بزرگ و سوپرمارکت ها رو میپاییم. آقا میگه من این کالا رو میدم، میگه من میخوام فردا این کالا رو میخوام. چه اتفاقی افتاده تو اقتصاد که این دفعه این درصد گران شده؟ این سوال تو مردم میکنن، درسته یا نه؟ من کف بازار دارم حرف میزنم. یه چیزایی هستش توجیه داره. اگه توجیه داره به مردم بگید این مواد اولیه‌اش گران شد، از خارج وارد میشه، این قیمتش دلاری، قیمت دلاری تو شد، ایب نداره بگید. ولی اونی که دلیل نداره بریم پیگیری کنیم که اتفاق نیفته. البته رئیسی توی مسابقه حماقت رقبای سرسختی هم برای خودش داره که شکست دادنشون خیلی هم راحت نیست. آخون سعیدی امام جمعه قم یکی از همین رقباست. سعیدی امروز گفت اینکه هر کس در هر امری هر طور دلش بخواهد رفتار کند تهدید است. همه باید به طور کلی مطیع امر ولایت باشید. سعیدی همون آخوندیه که چند سال قبل مدعی شده بود که خامنه ای هنگام تولد و زمان خروج از رحم مادرش یا علی گفته و قابله هم در جوابش گفته علی یاره. به نظر میرسه که اون زمان خود سعیدی با اعضای شورای نگهبان از جمله جنتی اونجا حاضر بودن و حتی الان حاضرن که شهادت هم بدن. خب بگذاریم. البته فعلا توی این مسابقه زاکانی گوی سبقت رو از رئیسی هم رو بوده. شهردار پوششی تهران چند روز قبل در واکنش به ترافیک شدید تهران گفته بود هیچ مشکلی در عملکرد مسئولین نیست و به خاطر بارندگی ترافیک ایجاد میشه. حالا مردم هم یه برش کوتاه از مصاحبهش رو قبل از اینکه خودش مسئول بشه توی فضای مجازی بازنش کردن که شما هم ببینید بد نیست. درصد از مشکلات کشور رو مربوط به تحریم ها میدونید؟ من حدود 20% 15%. فقط 20%؟ بله. 80% دیگه؟ بی ارزگی، بی فکری، بی غیرتی. به نظر میرسه که سپاه تصمیم گرفته جشنواره فجر امسال رو توی زندان اوین برگزار کنه. مامورای اطلاعات سپاه دیشب با یورش به منزل هدیه تهرانی، بازیگر با سابقه و ستاره سینمای ایران، اونو به جرم حمایت از اعتراضات مردم علیه جمهوری اسلامی بازداشت کردن. البته این بازداشتم مثل بازداشت ترانه علی دوستی بوده و توسط مامورای لباس شخصی ناشناس انجام شده. ولی الان دیگه همه میدونیم که این مامورای اطلاعات سپاهن که به این روش سلبریتی ها رو از خونهشون میدوزن و به زندان اوین انتقال میدن. سپاه در حالی داره بازیگرای زن ایرانی رو فقط به جرم حرف زدن بازداشت میکنه که دخترای بسیجی دارن هر روز به بهونه جهاد نکاح از روی زمین بلند میشن. امروز یکی از اعضای گردان خواهران بسیجی در تهران برای اولین بار رسما اعلام جهاد نکاح کرد. فاطمه فتحی نژاد با انتشار عکسی از بلند شدن پاهاش از روی زمین نوشت جهاد میکنیم در راه خدا، نکاح میکنیم چون سنت پیغمبر است و چه لذتی بالاتر از اینکه سنت پیامبر را با رضای خدا میکس کنیم با مقداری پیاز داغ و دو قاشق چایخوری اسانس ولایت. با اقتدار پیش به سوی جهاد نکاح به کوری چشم استکبار و منافق و اینترنشنال. تنها چیزی که فعلا میتونم بگم اینه که واقعا چرا فکر میکنن اگه هر روز با 10 نفرم جهاد نکاح کنن چشم استکبار جهانی کور میشه؟ یعنی واقعا به همین راحتی بسیجی ها و سپاهی ها گولشون زدن؟ یعنی هر بار بهشون گفتن بیا تا چشم استکبار رو کور کنیم، اینا هم گفتن چشم. خب از اینم بگذاریم. یه خبری هست که اصلا دوست ندارم بهتون بگم ولی چاره ای نیست. توماج صالحی شجاع‌ترین مرد انقلابمون نیاز خیلی فوری به بستری شدن توی بیمارستان داره و جونش به شدت در خطره. یه ونری کفیل سیاسی توماج صالحی و نماینده حزب سوسیال دموکرات آلمان در مجلس فدرال با یه مصاحبه اعلام کرد که توماج در شرایط بدی به سر میبره. کفیل سیاسی توماج گفت انگشتان پا و دنده توماج صالحی شکسته و وزن خیلی زیادی رو از دست داده. اونو به شدت شکنجه کردن و تمام بدنش آسیب دیده. خانم ری با اظهار نگرانی شدید گفت اما مسئله نگران کننده آسیب دیدگی چشم چپ توماجه. حتی بینایی توماج هم آسیب دیده.
وضعیت سلامتیش نگران کننده است و بدون درمان قطعا بدتر هم میشه. باید فوراً توماج صالحی به بیمارستان منتقل و درمان لازم روی اون انجام بشه. تنها چیزی که میتونم بگم اینه که بیشرفتر و بیوجدانتر از خامنه ای توی تاریخ وجود نداشته. شکنجه یه جوان با دستای بسته فقط از یه آخوند وحشی به اسم خامنه ای برمیاد. نمیدونم اون کسی که دستشو روی توماج بلند کرده صدای منو میشنوه یا نه، ولی میخوام از همینجا بهش بگم به مادرت شک نداشته باش. مطمئن باش که اگه تو یه حلال زاده بودی هیچ وقت سرنوشتت به جایی نمیرسید که دستتو روی یه شیر توی قفس که دستاش بسته است بلند کنی. اما شما معترض خاموشی که میدونی توماج به خاطر تو هم مبارزه کرد و حالا داره هر روز شکنجه میشه ولی هنوز سکوت کردی، بیدار شو. اگه با حرفای من بیدار نمیشی، با حرفای این هموطنت که داره بهت میگه اگه توی خیابون نمیری مطمئن باش که از فقر خواهی مرد، بیدار شو. من یک لوازم آرایش فروشی هستم. چندین روز میشه که من میشینم همینجور بدون این که دشتی بکنم میرم خونم. من چک دارم، بدهی دارم، خرج خونه دارم. آقای خامنه یا امثال خامنه انتظار دارن ما جوونا بریم خونم تمومش کنیم این اعتراضاتو. اومدم نشستم خونم، آیا تحولی هستش توی این مملکت؟ من به چه امیدی برم بشینم خونم که مثلا میخواید چیکار کنین شما؟ به نظر من اینا خودشون هم خوب میدونن که هیچ تحولی تو مملکت انجام نمیشه که به نفع مردم باشه. فقط میخوام مردم آروم بشینن، مثل گوسفند مردم فقط نگاه کنن. ولی دیگه بسه، ما همگی باید دست به دست هم این آخوندا رو از این مملکت بیرون کنیم، ایرانمون رو آباد کنیم. دختره دانش آموز یکی از مدارسی که دکتر حمید قره حسنلو با کمک دوستای خیرش براشون ساخته، با انتشار یه ویدیو از خامنه ای درخواست کردن تا دکتر متخصص و انسان دوست و میهن پرستمون رو از زندان آزاد کنه. دخترایی که یه امید واهی دارن تا شاید خامنه ای با دیدن تصویرشون خجالت بکشه و دست از آزار و اذیت دکتر قره حسنلو برداره. ما دانش آموزان مدرسه مریم میرزاخانی کولدار هستیم. میخوایم از خیرین محترم به خصوص دکتر حمید قره‌حسنلو تشکر کنیم که این مدرسه را در این ساخت این مدرسه دست داشتن و اینکه کمک کردن که ما این همه را به شهرهای دور نریم، یا اینکه در کنار خانواده هامون هم اینجا در کنار دستمون کمک خانواده بگیرن. ما با اینکه این مرسی تا ساخته شده خیلی راحت میتونیم به اینجا بیان، چون مثلا خانواده ها بعضی از بچه ها بهشون اجازه نمیدادن که برن به خوابگاه اونجا درس بخونن. برای همین خیلی خیلی خوب شد که مدرسه ساخته شد و خیلی خیلی تشکر میکنیم.